اجازه میدی من یه فیلم از این یه تیکه بگیرم؟ کم کن. من جایزه ایم. تو جایزه ای؟ نه. والله. نه. جایزه ای میده.
قرار نیست که ببرم از کجا قابل استفاده کنم. خیلی ممنون.
ممنون. ببین دیانا یه ذره شو به هم بزن بابا اینجا رو بابا من امروز مجبور اینجا آنتن نمیده بیا